ای پای اگر سیمتومای می بیماری شیم مثلا از لبای انسان پرابلم داره، لبای انسان قرضدار هست، لبای انسان مشکلی داره، سر در میکنه، سر گیر میگرده، دولینی گفتی که بابا میگن سر گیر میگرده، دل به حضورک میشه، سلاب هست، گفتی که با نیروی سیستم خوب نیست، درد همه عضو بدن انسان. اگر هم سیمتوم اگر انسان که از ما به سواد که هستیم وقتی که هم سیمتومان اگر که بشنویم اوه ما را جین زده، سر همون چی فکر میکنیم سموونشین بسیاری بد میشه. با اون خاطر باید ما عقف سیمتوم نشیم، عقف طاعت عبادت الله شیم. اگر که هر چند که بیماری سحر باشه، جادو، هر چیزی که هم باشه، انسان یقینا به الله تکیه بکنه و از الله سبحانه و تعالی طلب دعا کنه، الله دعاش اجابت میکنه. الله میگه ادعونی استجیب لكم، طلب دعا از من بکنه ما اجابتش میکنم. الله میگه و اذا سألك عبادي عني فاني قریب، هر وقت که میگه بندگان من از من سوال کنن، بندگان من از من طلب کنن، ما اجابت میکنم دعا اونها، ما با اونها قریب هستم. در دیگه آیت قرآن الله میفرماید که و نحن اقرب الیه من حبل الورید، میگه الله که ما به عظمتم که با شما از رگ گردن در قریب هستم، رگ گردن در این جای نه، میگه از امید ما قریب هستم، میگه از من دعا کنین، از من طلب کنین. بیماری داری، مشکلی داری، فرزند نداری، مال نداری، ملک نداری، هر مشکلی داری، الله میگه استغفار تجد فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا، یعنی طلب استغفار بسیار کنیم، الله طلب کنیم. شباب خیزیم کم کم تهجد بخونیم، چون که الله میفرماید فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. شما الله میگه کم بخندین و بسیار بگیرین. کدام ما شما مثال تهجد بخونیم که گریه کنیم، کدام ما شما نمازها را بخونیم پنج وقت که بگیم الحمدلله پروردگار موفق مون گردن، بعضی همون نارضایی میکنیم، مثلا سلامتی هم سازن اکثریت سازن الحمدلله، بیماری هیچیه. پس رونین بیماریایی که ما ندیدیم ولی یکی مثال برین ترامپون برین برو ببینین حال احوال اونها را ببینین، دست نداره، پا نداره، گردنش کسی، میانش کسی، پاش کسی، گفتی که پا چشم نداره، کورن، نابیناهن، ناشنواهن، ناگویاهن، دیلشون بعضیش بیرون سبحان الله، بعضیش گرده نداره دیگه میپرسیش چه حال داری؟ الحمدلله. اگر حاضر ما و شما را اگر پرسن خیر چه تخدمنی تو هست که اسم کاربر بیزب دیگه آن میگه الحمدلله، الله ایده بد نکنه. الله میفرماید لئن شکرتم لازیدنکم، اگر که ما شکرانه نعمت های الله سبحانه و تعالی کنیم الله زیادش میکنه. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر کفران نعمت الله سبحانه و تعالی کنیم الله عذابش بالای ما و شما میاره. از تو شو سماونیشه نیست، شاید چه هر روز جادو کدام داریم، کدام جین داریم، شاید که ناشکرگزاری کرده هستیم، شاید یگانجا الله سبحانه و تعالی نعمت ها شده که ما به اون نعمت ها گفتیم که این چه برای ما، یعنی متکبری کرده هستیم، کبر و غرور داریم که یک منی پیدا میشویم، نه که کبر و غرور ما در چون جای سبحان الله. الله قادره، الله بعضی میلیاردرها را میاره گفت که با دورنی میکنه، بعضی دورنی که الله میبرداد میلیاردر میکنه. الله قادره، ان الله على كل شيء قدیر. بدرستی الله سبحانه و تعالی قادر همه چیز است. الله میتونه پادشاه گدا کنه، گدا رو پادشاه کنه. با اون خاطر در اسیا که اومدیم باید ما و شما حرکت کنیم، تغییرات بدیم. نه گفت که باید جین زده بگیرن برن ما، نه مثل این ولید بگیرن برن ما، ایسو گفت که باید گروزی به صدق بار نکنن برن ما، گفت که با پامون به قدر پاچمون دراز کنیم، در جایی که درکار نیست در روجا نه گپ زنیم نه لیشنی پرابلم کنیم. برای پدر مادران ما و شما در تاجیکستان انتظار هستن. میخوای بسیاری ما زنگ میزنن که او فلانی آدم مرد یاردم نکنه دیگه. یعنی بعضی انسان سبحان الله میمرن فکر میکنیم که همون لحظه از مرد که یا پلم نداره، اون تا نزد فرزنداش نه قدر قیمت داره، نزد گفتی که با دختراش، نزد گفتی که با اویلش، نزد یگو سبحان الله قدر نداره. حتی فرزنداش میگم ما پدرمون مرد زبر جمع کنیم. آگو تو سبحان الله تو این روز پدری تو استرگه غلطید، آیا تو این روز یگان سم کار کردی نیست؟ آیا تو این روز گفتی که با یگان تلفن نداشت، یگان پشوکه نداشت، گفتی که با برند است که خیلی ازدواج کنین بگیرین رویش کنین. شرکتی که لحظات آخری حیات زندگی همون دنیا ده او را به نام طلبنده با آخرت روی کنیم. یعنی ناموس باید ناموس کنیم. نخو برای پدرمون که بهترین چه میتونین قرض کنیم، نخو هم گروز 200 با تاجیکستان میلیون شوا ماکسیمم شو اگر 50,000 میشه ماکسیمم. نخو مردم مسلمان کوشش نکنیم قبل جمع کردن ندونه. یعنی اومدیم الحمدلله ناموس کنیم، کوشش کنیم کار کنیم تا اینکه گفت یا با یک مشکلی پیدا شد پول داشته باشیم، نداریم سر از بار جمع کنیم، نداریم گفت که دیگه جو
بنام طلبنده شیم. از همه پسترین انسان نزد الله سبحانه و تعالی آدم طلبنده های. با اون خاطر حرکت کنیم، کوشش کنیم. یعنی این بیماری که دیدین، نیو دیدین که چخیل دیونگی میکنن و قوی جیناشون گپ میزنن، همینا برای ما و شما عبرت شما. حرکت کنیم، تهجد بخونیم، خواب بکشیم، نفس بکشیم، بخیزیم کم کم تهجد بخونیم، الله را یاد کنیم. الله خلق کرده است ما را. الله فرمود است و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یعنی من نآفریدم جن ها و انسان ها را مگر به خاطر آن من پرستش بکنن. الله را که انسان ها پرستش نکردن و همچنان که انسان هایی که هستن که الله را پرستش نمیکنن، همچنان جن هایی هستن که الله را پرستش نمیکنن و با هم یک جا میشوند. این در بدن میدره، رقم دادن میگیرن. اگر که عبادت الله بکنیم که شیطان میگه که الله قسم به عظمتت لأغوینهم اجمعین الا عبادك منهم المخلصین. میگه الله قسم به عظمت که همه بنده ها دت را با همراه خودم جهنم میبرم، الا مگر که نمیتوانم برده بندهایی که مخلص هستند، بندهایی که خالص الله را پرستش میکنن، بندهایی که مخلص هستند، از آیات هایت با خبر هستند، از گفته هایت با خبر هستند، از احادیث نبی صلی الله علیه و سلم با خبر هستند، ای احادیث قدسی با خبر هستند. این اون گونه بنده ها را میگن کار کرده نمیتونه. شیطان خودش یاد میکنه سبحان الله که من بنده را کار کرده نمیتونم. یعنی ایجا فهمیده میشه که ما از اون گونه بنده ها نیستیم. همین که شیطان میتونه ما را رهبالتی کنه، شیطان در بدن ما میدره، شیطان ما را وسواس میکنه. ما او بنده هاش نیستیم. باید چه بکنیم؟ توبه کنیم نزد الله سبحانه و تعالی که الله ما را از بندگیت محروم مگردون. یعنی هر یک ما شما باید خودمون کوشش کنیم. بسیاری ما قرآن خواندن نمیتونیم که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید اقرأوا القرآن فانه یأتی یوم القیامة شفیعا لاصحابه. شما قرآن را بخوانید و ادرسی که قرآن روز قیامت شفاعتگر میباشد برای اون شخصی که او را میخونه. یعنی روز رمضان میاد روز پس نه ما میگیم الحمدلله بنده اللهیم، لیکن بعضی فقط در رمضان میخونیم. الله میگه شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، میگه در این ماه مبارکی، ماه شریف رمضان نازل شده است قرآن که هدی للناس، مردم را هدایت برای راست بده، مردم را چگونه راهنمایی کنه، مردم را نشان بده سرخ ای سیاه، حلال ای حرام، حق راست از راه بد، یعنی نشان بده. یعنی ما متاسفانه به همه چی باور داریم نه که عمل نداریم. باید خودمان حرکت کنیم، کوشش کنیم که جمله شخصیت های باشیم که الله دوستمون داره. الله در قرآن میگه قل، و پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. میگه بگو بر امتانت که اگر که شما الله سبحانه و تعالی را دوست بدارین، فاتبعونی، پس پیرو محمد صلی الله علیه و سلم شید، یحببکم الله، الله شما را هم دوست میداره، و یغفر لکم ذنوبکم، و الله گناههای شما را عفو و مغفرت میکنه. و هم خاطر ماه شریف رمضان اومده است، کوشش کنیم یک ماه شریف رمضان به خاطر الله صرف کنیم، قرآن خوانی هم یاد بگیریم، قرآن بخونیم تا اینکه روز قیامت این قرآن شفاعتگری هر یک کدیم ما و شما باشد. برای رقیه شرعیه شرط نیست که 2 ساعت 3 ساعت بخونیم. اگر انسان سالم باشه، صادق باشه، یعنی با عبادت الله باشه، 2 دقیقه 3 دقیقه زیادی برای خواندن جنش میبره. از چی سبب که بسیار میخونیم 3 ساعت گاه میشه میخونیم، 2 ساعت 1 ساعت میخونیم، جن نمیبره. از سبب ایمان ضعیفه، ایمان ضعیف شده است. ای بنده‌ای نیستیم که بگیم همیشه با عبادت الله باشیم. و خاطر کوشش کنیم، حرکت کنیم، ماه شریف رمضان با عبادت الله بگذرانیم. وقتی در امان الله باشیم برادران عزیز، ان شاء الله با قوت سازین حرکت کنیم که رنگی برادران نشین. چیزی که در پیش چشمتون میاد، چیزی فکرتون میاد، فقط به الله تکیه، به الله فقط. عصبت خراب شد تارات که درکت نماز بخون، پرابلم زیاد شد درکت نماز بخون، مشکلی زیاد شد درکت نماز بخون، جنگ شد در خونه بخیر تارات که درکت نماز بخون. شیطان نمونیم که راهبالتی کنه. انسان که تارات کرد، شیطان 50%ش میمره، گفتی که دیگه نمیتونه کار کرده. اگر درکت نماز 100% دیگه کار کرده نمیتونه. خب الله نگهبانتون باشه. بقیه در امان الله. السلام علیکم.